خونه پدری فقط یه جا نبود، یه زمان بود، زمانی که دلها صافتر بودن و چشمها مهربونتر و سفره‌ها کوچکتر، ولی پر از برکت بود. خونه پدری یعنی بوی نون تازه صبح جمعه، یعنی دلنگرونی‌های مادر وقتی دیر می‌کردی. اون خونه همون خونه‌ایه که دیواراش شاهد خنده هامون بودن. خونه پدری یعنی آغوش امن، جایی که هر چقدر دنیا بزرگ بشه بازم دلت براش تنگ میشه. پدر که نگاهش امنیت بود و مادر که سکوتش خودش دعا بود. کاش یه لحظه، فقط یه لحظه میشد دوباره نشست کنار سماور اون خونه و شنید صدای زنگ رو که یعنی بابا اومد.